بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت دوستان و همراهان کانال ارعیه و علوم غریبه ملکوتی. دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه، ایام به کامتون و هر جای این کره خاکی که هستین لبتون خندون و جیبتون پرپور. دوستان عزیز، بنده ملکوتی هستم و امروز میخوام که یک طلسم بسیار مجرب با جوابدهی فوری مخصوص طالع بادی برای شما معرفی کنم که مخصوص طالع باد هست. این تلس هم میتونه طالع هر دوی طرفین باد باشه، هم طالع مطلوب هم باد باشه، و طالع مثلا طالع شما هستید یه طبع دیگه هم باشه، هیچ گونه مشکلی نداره. اما قبل از اینکه بریم سراغ ادامه آموزش، خیلی ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید. دوستان عزیز، برای انجام دادن این طلسم مجرب باید ابتدا وضوع داشته باشید و در مکانی ساکت و آرام و در ساعت خوشیمن سعد با قلم مشکی این تلسم رو بر روی کاغذ زرد و یا سفید بدون خط بنویسید. هنگام نوشتن هم بخورات جاوی سفید و کندور، اگر هم کندور در دسترس نداشتید میتونید از مقل ارزاق و یا جاوی سیاه هم استفاده کنید. اگر هم کلن بخورات در دسترس نداشتید میتونید یک عود خوشبو روشن کنید. بعد از اینکه این تلسم رو انجام دادید، باید اسم مطلوب و مادرش هم زیر این تلسم بنویسید و اسم طالب که شما هستین هم نیازه. مثلا نوشته میشه فلان زایده فلان به محبت فلان زایده فلان. خب دوستان عزیز، باید در قسمت اول اسم مطلوب و مادرش رو بنویسید، فلان زایده فلان به محبت فلان زایده فلان، و در قسمت دوم هم اسم طالب یعنی اسم خودتون و مادرتون رو باید بنویسید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید، باید این دعا رو داخل پارچه سبز یا سفید آب ندیده بگذارید و در جایی بلند دعا رو آویزان کنید که باد دعا رو تکان دهد. توجه کنید که عزیزان، اگر در خارج شهر بتونید این دعا رو آویزان کنید خیلی بهتره، چون که خیلی کم پیش میاد کسی مثلا دعا رو بیاره و بازش کنه، چون شخص غریبه چشمش به دعا بیفته دعا رو باز کنه، ممکنه که دعا باطل بشه یا ممکنه حتی دعا رو بندازه آب روان یا دعا رو پاره کنه. به همین دلیل توصیه میکنم که اگر میخواید این دار آویزان کنید، یا یک جای خیلی بلند آویزان کنید که دسترسی زیاد بهش نباشه، یا در خارج شهر به درختی آویزان کنید. دوستان عزیز، توضیحاتی که لازم بود برای انجام این دار رو گفتم خدمتتون. هر گونه سوالی هم داشتین توی کامنت ها بپرسید. عزیزانی هم که شرایط انجام دادن ادعیه رو نداشتن میتونن با شما رو واتساپ ما هماهنگ کنن که براشون انجام بدیم. همچنین دوستانی که خارج کشور هستن و نیاز به دعا داشتن، انجام دعاها هم به صورت نیابتی قابل انجامه، و همین که براشون ارسال کنیم به خارج کشور که تقریبا 10 الی 15 روز کار طول میکشه به دستشون برسه. دوستان عزیز، سوالایی که اکثر شما تو کامنت ها میپرسین اینه که
انجام دادن این دعا نیاز به اذن و اجازه خاصی داره یا نه؟ این دعا نیاز به اذن و اجازه خاصی نداره، فقط طبق توضیحات انجام بدید که تاثیرگذار باشه براتون. و سوال دیگه که شما زیاد میپرسید در مورد ساعت سعد و نحس است. دوستان عزیز، ساعت سعد که بنده تو ویدیوها میگم یه ساعت خوشیون از شبانه روزه که توی اون ساعت با دعاهای در جهت خیر مثل همین طلسم محبتی که معرفی کردم خدمتتون رو انجام بدید و میتونید با یه سرچ ساده توی اینترنت ساعت سعد همون روز رو طبق شهری که هستین به دست بیارید. بنده هم تا جای امکان داشته باشه ساعت سعد و نحس رو توی کانال تلگرامیمون براتون به اشتراک میذارم و همچنین عکس واضح این دعا هم توی کانال تلگرام براتون به اشتراک میذارم که راحت تر بتونید انجامش بدید. خیلی ممنونم از شما که وقت گذاشتین و تا اینجای ویدیو همراه بنده بودید. هر گونه سوالی داشتید توی کامنت ها بپرسید و از همه مهمتر لایک کردن این ویدیو یادتون نره. خداوند یار و نگهدارتون.